هرچند دخمه را خاموش و کور می‌بینم، در انتهای دالانش اما یک نقطه نور می‌بینم. در حالی که از پلکان‌های برج خاموشان به طرف دخمه‌های مرده‌ها حرکت می‌کردم، نمی‌دونم چرا، ولی این شعر سیمین بهبهانی رو زیر لب زمزمه می‌کردم. منی که از مرگ فرار کرده بودم، حالا باید از پلکان‌های مرگ بالا می‌رفتم. از تناقض ماجرا خندم گرفته بود. پیمان جلوتر از من می‌رفت و از اطراف تصویر می‌گرفت. من 3 سال پیش با پیمان آشنا شدم. پیمان به شهرهای مختلف ایران سفر می‌کرد و از مناطق عجیب و ترسناک ولاگ می‌ساخت. پیمان به دنبال مقابله با وحشت مرگ بود و من در حال فرار از مرگ بودم. ترکیب خوبی کنار هم بودیم. من از یک جا بودن و اسیر زندگی شدن بیزار بودم. پس به پیشنهاد پیمان توی این سفر شبانه به دل دنیای مرده‌ها همراهش شدم. پیمان که جلوتر از من میرفت صورتش رو به طرفم برگردوند و گفت چقدر آهسته میای؟ نکنه ترسیدی؟ منی که با مرگ چشم تو چشم شده بودم از چی باید میترسیدم؟ پوزخندی زدم و قدم‌هام رو سریع‌تر کردم. پلکان روی یک تپه ساخته شده بود و به 3 تا سازه بزرگ استوانه‌ای به نام استودان ختم می‌شد. از پیمان پرسیدم به نظرت چرا اجداد ما باید اینقدر به خودشون زحمت میدادن تا یه همچین چیزی برای مرده ها بسازن؟ آدم مرده اینقدر تشریفات میخواد برای چی؟ پیمان قیافه متفکرانه به گرفت و جواب داد زرتشتی ها برای خاک و آتیش احترام زیادی قائل بودن. برای همین مرده ها رو دفن نمی کردن و یا نمی سوزوندن. به جاش توی ارتفاعات کوه ها این سازه ها رو ساختن تا جنازه ها اول توسط حیوانات خورده بشن و بعد استخونهاشون رو داخل این استودان ها بندازن. کم کم به بالاترین نقطه برج خاموشان می رسیدیم. 3 تا سازه استوانه‌ای شکل به ترتیب از بزرگ به کوچیک، از بالا به پایین روی تپه قرار داشت. استوانه بزرگ مخصوص مردها و به ترتیب اندازه استوانه‌های بعدی برای زنها و کودکان ساخته شده بودند. به حفره‌ای که درون استودان بزرگ بالای کوه قرار داشت رسیدیم. یک صندلی چوبی نسبتاً قدیمی درست کنار حفره قرار داده بودند. صحنه عجیبی بود. انگار مرده‌ها به مهمون نوازی از ما اومده بودند. هوا کم کم رو به تاریکی میرفت و تنها نوری که اطراف رو روشن میکرد نور ماه بود. پیمان از کوله پشتی تخته‌ای شبیه به تخته احضار روح بیرون آورد. در همین حال صندلی رو عقب کشید و تخته رو روی زمین درست کنار حفره قرار داد. با تعجب پرسیدم این هم جزء برنامه‌مون بود؟ جواب داد فکر کنم اینطوری خیلی مخاطب بگیرم. در ضمن این همه راه تا اینجا اومدیم، بیا یه ذره خوش بگذرونیم. گوشی رو روی حالت لایو قرار داد و از من خواست تا ازش فیلم بگیرم. سریع دوربین گوشی رو چرخوندم تا چهرم توی تصویر نباشه. پیمان شروع کرد با مخاطبهاش صحبت کردن و در مورد برج خاموشان توضیحاتی به اونها میداد. پیمان یک صفحه کوچیک روی تخته احضار روح گذاشت. روی تخته چند حروف و کلمه مثل سلام و خداحافظ نوشته شده بود. پیمان در حالی که سعی می‌کرد برای مخاطبهاش هیجان ایجاد کنه، با صدای ترسناکی گفت آیا روحی در این مکان حضور داره؟ دوباره میپرسم اگر روحی در این مکان حضور داره خودش رو به ما نشون بده. من محو تماشای دست پیمان بودم تا ببینم نشانگر روی تخته حرکت میکنه یا نه. سکوت عجیبی حکم فرما بود و فقط صدای زوزه باد شبیه به ناله شنیده میشد. پیمان دوباره با صدای بلند پرسید اگر در این مکان روحی وجود داره خودش رو به ما نشون بده. احساس عجیبی به من دست داد و سنگینی نگاهی رو از پشت سرم احساس کردم. در همین لحظه پیمان فریادی کشید. من از فریاد اون ترسیدم و از جام پریدم. گوشی موبایل از دستم افتاد و داخل حفره استودان پرت شد. پشت سرم رو که نگاه کردم پیرمردی با چشم‌های سفید پشت سرم ظاهر شده بود. پیمان از جا بلند شد و من رو به طرف خودش کشید. حسابی ترسیده بودیم.
پیرمرد با یک لباس محلی قدیمی و یک عصای چوبی در دست با چهره‌ای جدی و خشمگین مقابل ما ایستاده بود. به ما زل زده بود و حرفی نمی‌زد. من و پیمان از ترس به خودمون می‌لرزیدیم. تا اینکه پیرمرد سکوت رو شکست و گفت: معلوم هست این وقت شب اینجا چی کار می‌کنید؟ با عصا به تخته احضار روح اشاره کرد و ادامه داد: با این کارتون به مرده ها بی احترامی کردید. وسایلتون رو جمع کنید و سریعتر از اینجا برید. از اینکه پیرمرد روح نبود و واقعی بود، جفتمون نفسی با خیال راحت کشیدیم. پیمان تازه متوجه افتادن گوشی موبایلش شده بود و فقط با استرس تخته و بقیه وسایل رو داخل کوله پشتیش قرار میداد. پیرمرد کنار پلکان ایستاده بود و با حرکت ما پشت سر ما راه افتاد. پیمان در حالی که جلوتر از من میرفت رو به پیرمرد کرد و پرسید: شما کی هستید؟ جواب داد: من نسا سالارم، مسئول برج خاموشان. این وقت شب اجازه نداشتید بیایید بالا. پیمان زیر لب با صدای آهسته‌ای گفت: آهان، فهمیدم، همون آدمی که مرده ها رو بالا میاره. آخه وقتی رسیدیم کسی رو پایین ندیدیم. من نگاهی به پشت سرم انداختم و سرتاپای پیرمرد رو برانداز کردم. پیرمرد عجیبی بود. بینایی ضعیفی داشت و به کمک عصا به سختی راه میرفت. متوجه نگاهم شد. نگاهم رو به سرعت دزدیدم و سرم رو پایین انداختم. پیرمرد تا خروجی برج خاموشان همینطور پشت سر ما می اومد. وسایل رو توی صندوق عقب ماشین جابجا می کردیم که پیمان آهسته پرسید: پیرمرد هنوز اونجاست؟ سرم رو از بالای کاپوت بلند کردم تا نگاهی بندازم، اما پیرمرد رو اونجا ندیدم. یه آخیش از ته دلم کشیدم و جواب دادم: بالاخره رفت. اما پیرمرد یک دفعه پشت پیمان ظاهر شد و گفت: امشب کجا اقامت میکنید؟ من و پیمان تمام تلاشمون رو کردیم تا ترسمون رو پنهان کنیم. پیمان با تته پته جواب داد: تا شهر فاصله نیست، میریم بالاخره یه جایی رو پیدا میکنیم. پیرمرد با حالتی که انگار هشدار میداد نگاهی به من و بعد به پیمان انداخت و گفت: ساعت از 12 گذشته. مرده ها برعکس زنده ها مهمون نوازن. و بلا فاصله کاغذ و کلیدی از جیب لباسش بیرون آورد و به پیمان داد و گفت: به این آدرس برید و شب رو اونجا بمونید. صبح میتونید شهر مرده ها رو ترک کنید. این رو گفت و از ما دور شد. من و پیمان بدون هیچ حرفی فقط رفتن پیرمرد رو تماشا میکردیم. رو به پیمان پرسیدم: حالا به نظرت چی کار کنیم؟ پیمان به چراغ سوخت ماشین اشاره کرد و گفت: لعنتی، این باک ماشین کی خالی شد؟ با باک خالی تا 10 کیلومتری هم نمیتونیم بریم. گوشیم که افتاده تو حفره، مال تو هم که آنتن نداره. راه دیگه ای هم مگه داریم؟ از سر ناچاری به طرف کلبه‌ای که پیرمرد گفته بود حرکت کردیم. در فاصله 1 کیلومتری از برج خاموشان به یک بنای کوچک قدیمی و خشتی درست وسط بیابون رسیدیم. تا چشم کار می‌کرد هیچ نشونه ای از روشنایی شهر و یا روستا نبود. در ورودی خونه انقدر کوچیک بود که باید خم می‌شدیم تا وارد بشیم. خونه‌ای که پیرمرد وعده داده بود در واقع یک اتاقک بود. یک تکه گلیم قدیمی روی زمین پهن شده بود. اتاق جوری ساخته شده بود که نه نوری وارد اون میشد و نه نوری خارج. درست مثل سلول‌های یک زندان. پیمان با عصبانیت پاش رو به در کوبید و گفت: پیرمرد عوضی، اون از گوشیم که افتاد توی حفره، اینم از این خراب شده. پیمان از عصبانیت به خودش میپیچید و مرتباً غرغر میکرد. رفت و وسایل رو از داخل ماشین بیرون آورد و طولی نکشید که خوابش برد. اتاقک فضای آشنایی داشت و خاطرات تلخی رو برای من یادآوری میکرد. ساعت 3 صبح بود. احساس خفگی میکردم و هرچقدر تلاش میکردم نمیتونستم بخوابم. ژاکت و سویچ ماشین رو برداشتم و خواستم که از اتاق بیرون بزنم. اما هرچقدر تلاش کردم نمیتونستم در رو باز کنم. انگار در از پشت قفل شده بود. ترسی یک دفعه به جونم افتاد.
با اضطراب محکم و مرتب به در می‌کوبیدم. پیمان به خاطر سر و صدا از خواب پرید و با حالتی از گیجی پرسید چی شده؟ جواب دادم پیمان در قفله.